سلام خدمت بینندگان عزیز کانال ظلما. امیدوارم هر جا هستید شاد و سالم و سلامت باشید. خب بینندگان عزیز، قرار بود امروز یک خبر خیلی خوبی را برای زهرا و بچه هاش بیارم، اما چون هنوز این خبر قطعی نشده نمیتونم این خبر را بهشون بدم. یه مقدار لباس برای زهرا خانم و یه مقدارم وسایل خوراکی براشون آوردم و برم ببینم دارن چیکار میکنن. خب بینندگان عزیز، لطفاً تا پایان ویدیو همراه ما باشید و ویدیو را لایک کنید. و این پوشه‌ای که الان روی این وسایلی که من براشون آوردم میبینه دقیقاً مربوط به همون خبری بود که قرار بود بهشون بدم. خب بریم برای ادامه ویدیو. سلام. خوبی زهرا خانم؟ ممنون، سلامت. بچه‌ت کورنن آراد آدرینا و صداشون یا خیلی خوشون نمیبینم. سلام. یه مقدار لباس این آورد سی خود، یه مقدارم وسایل خوراکی. لباسا رو چون قرار فردا برد داخل شرسی و جریان سونوگرافی. ها سیکلیات نوبت گرو. ولی لباسالم داوامو گو همراه خون بیارم کسی صبح که خواستی برای سونوگرافی لباس داشته بود داخل شهر بپوش. الان خیلی درد داری؟ برای چی استرس میذارم بهتر میام. دوشای خوبی هم حالا است اعصاب دوباره شدید و استرس اینا دارم. این صاحب زمینه چون رو آخری مولتونی رئیس نون میسی درس میسی بیا بوده. حالا انشالله که خیره، زیاد نگرانش نبود. انشالله چطوری نیا یه سرماخوردگی جزئی با همه سرم و آمپول و قرص و دارو برطرفی بود. انشالله چی بود؟ آراد چطوری؟ خوبی؟ آدرینا سلام. خوبی؟ سلامتی؟ چطوری؟ خب ما یه خبر خوبی راضب همین زمین سی تو داشتم، ولی خودتون قطعی نوبیه نیترمو خبر بهتون با اتفاقی بس خبر خوبی ما تو بتم نقاب دیگه خبر خوبی سی او صاحب زمین قبلی بی چی که زمین دار میخوام بفروشم. فکر کنم این پسرامون حالا یا با کرش یا با وکیل صحبت که بی بعد به پسرامون گفت که یه مقدار سفته و چک سیم اماده کن که بیام او رو زمین نشون تو با قولنامه‌شو بنویسی. بعد با من قول قرار نامی، ولی حالا بین رکه من پسرامون زنگ زد گفت جواب نیده. و جواب نیده دن اونم حالا اگه منصرف او بی یا پشیمون بی نه اگه هم شاید امروز تعطیله، شاید رفته بود جای تفریح گوشه با خوش برده بود یا گوشیش تشنه بود یا هرچی، به هر حال جواب نده. آراد از هم موقع قشنگی داری؟ رو مراد قشنگ شونشون کرده. آفرین. آدرینا تو هم کش بسی مواد؟ ها؟ سل دوربین کو؟ ای نامه خب حالا به نظر ما خود صاحب زمین معنی بود دو روز. آره نگاه امروز موهات هم شونه کردی ها؟ نگاه موهات انگاه شونه کردی. چه خبر پر؟ سلامتی. خیلی کنی آرونم کرام صحبتی بیانه. خب و باید ویل بریم اور. سیچه با؟
خب من نگی بکرام اون پیروز صاحب زمین اومد خب دوشون با آنون فرصت دارم خب آنو هر طوری بازی رو برای ترشون بیا وسیله رو خراب کنه حالا از زیر برن خمرن کورو زایده دورین که بخیم برن نونو قرار بیچه اون مشکلتون ما با او کسی که خواست زمین بفروشتون ما درست نبودیم با همون قرار نونو کرامون ما با صحبت نچرد ترا با هم صحبت که اتفاقا مو این پوشه که داخل دستمه دقیقا مال همین چیزه خواستم یعنی یه خبر خیلی خیلی خوشی بهتون بام در مورد زمین ولی خب متاسفانه چون هنوز قطعی نبود نمیتونم بهتون بگم اما خب داخل پوشه یه مقدار مدارک و چیز مال همین زمینه یه مقدارم سفته و چه که اینو پسرامو میسه چون با وکیل همی صاحب زمین فکر کنم صحبت که بی قرار بی بیای امروز که برین زمین بوینین و او رو کاراش انجامین ولی اینگاه حالا پسرامون زنگ زد گو هر چقدر باش تماس گرون جواب نیده حالا دنو یا منصرف و بی نونم یا گوشم تشنیز نونم حالا ما با چیزی بخیم ما آورم با ازیر بری خدا یون شنونم ولی خب همه کاراش انجام داد حتی چک و سفته و همه چی آماده کرده داخلی پوش همه چی هسته چک سفته همه چی پسرامو میسه آماده که چون با وکیل حالا نه یا پسرش بی یا وکیلش بی با صحبت که بی یه مقدار چک و سفته اندازه پیل زمین سیم جور کو تا بعد بره مورو کاراش انجام بده آنوش 100 میلیون هم مبلغ شد آه ما سب کنم اینا همین سفتگلیم که قراره به حساب زمین حتی مشخصات همه چیش هم نوشته ده داخل این سفت یعنی خوش بشیر قرار نام بی اینون سه نه نورمال وکیل او صاحب زمین بی یا کر صاحب زمین بی ولی با آن قرار نان بی قرار بی بیا حالا زنگ زنگ هر چقدر باش تماسی گران جواب نیده این همه سفتیلمو با ایگار که امضا کرده این قچو خب امضاشون کرده ده پسرامو همه کارش انجام داد آمادهشون کرده آماده شو چه غیر امضای لازم البته 3 تاش مال چیزن یه دونه چک با 3 تا سفتیال مال چیزن مال همین زمینن ما اگه سفتیل خواهی ما اینو ما صاحب زمینه حالا ایسو ها الا اینه چی انجام ده خیلی ما آن رو برین کرو حالا امروز بالاخره چادر خود دورن یه جای بالاخره من یه گوشه ده چادر رو بزنیم امشب بخواستین توانه صحبت ترین باش صحبت کنیم حداقل شو باش تماس بگیریم رازش کنیم بیا ما زمین حساب زمین اگه سفتیل اقای پراتور گو سه امضاشو چردن کارش انجام فقط امضای می لازمه الا داشو بی آقای پراتور چه اون رو وکیل بیایی خوش را بی دنبال کارل می سنن دنبال می کارل می سفتیل سیگه وکیل جواب نیه دنونم تا امروز جمعه امروز هم جمعه روز تعطیله ولی خب قرار بود بیا اما حالا سیت جواب نیدون اونو این نباته وکیل بیاد ستا تشانه نه اینو اصلا کار بکی این زنگ به همون زنگ و همچین مدارنی هستی بخوام زمینه بفروشم و تو نیاز دارم مثلا 3 تا سفته با یه دونه چک نیاز دارم یه دونه چک خصوصی مبلغ پیش پرداخت سفتیل هم هر کدوم است یه قسطی که اگه مثلا یهو قسط نترسیم بریزین ما بتونم سری سفتیل اقدام کنم این نگو مشخصات هم فرستابی چکن ثبت سیش با گوشیش خدا قرار بیا تا زمینم نشون به ابره مورو متراش هم مشخص کنیم و اینا نه نه یعنی یه نگون نبا وکیل بیاد ستا مدسته بود نه خب وکیل اصلا وکیل ما برن کروخ حالاتون چادر دورین ترین برن خرشونه یه جای سر کنین حالا تا منیم صبح تکلیف زمین چی بود الان ما وسیله‌مون خیلیه خاصا کلی هم درد تا هر جا که اسکان کردین چادر از این با وسیلتون همین همون یه گوشه چادر یا همین اطراف چادر ولی باید خیلی مواظب باشیم خیلی الان مکلیان خیلی دردی کنه این جاوزای هر نصیبتیت خوبه نسیمو منم حالا خب چیز نامه خواه صاحب همین زمین من اومده یا اون آخرین فرصت مزاله میده خوشحال داره امروز نشان امشون ایره سر کنی نه نی بوی آقا فرات درسون بیا یا بیا آتش چادر مو بینه یا اذیت مو کنه نه ده بالاخره اگر من شاید بگو طور نی تا خوش من نگود درو بگو با ما امشون نمیویسین صبح بریم ده نه نی
ما بریم آن توی پتستوی تنیر باس یا بینی پلیسیاره مقام تو تیگوی آنشان ایر باس حالا ما به نظرم این پیشنهادمو بهتر ولی خب بازم نظر اصلا خود باید بی ولی خب به نظرم ویسین چون الله الان بخیم برن کور حالا نهایت چادر هم بتریم اینش بقاسی این همه وسیله نتوجه گینید داخل چادر خود جاشون نیبو بخیم اینش و اطراف چادر هم خیلی خطرناک وقتی مستری قبلی رازانی چیزی یا حمله کنه بهتون همه چی نبری چادر و وسیله و حالا اگه چی یعنی گو الان اون شاید باس میگم به نظرم ویسین خب اگر صاحب زمین اومد بستونه در خدای یه وسیله تونردایی رو بالاخره یه جای اسکانی کنین حالا تا صبح من تکلیف زمین چی بود اگر هم نو خدا امشون همه رو بیسین صبح زیده حرکت کن ما زودش باشه ولی گم پلیس بیای خدا یا پلیس ما قانونیه یا دونو نه ده دستگیر اصلا نکنید دو تا بچه باهاتون پلیس هم دقیقه بیرم نیستن که با دو تا بچه اینت کنن بگو با ما نون هستیم خوشن دو روز مولد داده امروز مولد دو روزش تموم میکنه حالا ما خمون صبح رنده نیاز به کارگل هم نیست باشه تا حالا این بیل خود دامنه و چی صبح این نبیارشون با تیمو بون دست در نکنه هم تنبسیم از عمل دست در نکنه سی لباس سی صادره بود چی شفت چیه نه؟ نوبت زیستی سونوگرافی سی؟ نوبت هم فکر کنم زیستی تا چون دی لباس لگو بوهر صبح هم برم سونوگرافی حتما نوبت زیستی دست در نکنه انشالله یه چیز خاصی نبویه همی ترسم انشالله که چیز خاصی نیست هزینه‌شو بالای دکتر حالا انشالله که چیز خاصی نیست ممنون دست در نکنه بیا ما بتنم بکنست ایگو یکی بود یکی نبود غیر از خدای مهربون هیچ کس نبود زیر آسمون بشین آدرنا آبی و بشین بزرگ پشت کوههای سر به فلک چشیده دهی بود که در کنار آن چشمه ای زیبا قرار داشت وجود چشمه در کنار ده زیبایی و سرسبزی آن را صد چندان کرد آدرنا ما نشست بغل ما داخل آب آراد با آبجید بوزی کنی؟ ها؟ حالا خون داستانی خونم سیتون آراد آدرنا بخونم سیتون داستان ما تو نک آدمینا بریز چاقونم نه ایبینو تو چاقونم نه آدرینا عجب دمپایل قشنگی داری دمپایل آراد که دمپایل آراد دمپایلش پارو بینه همون از صبح رفتیم خیابون ما همون اقرار رفتیم گوشه سیتن تا آراد گوشه خویش که الان گوشه آقا پراتو بیاد چه باش چویی تن دوست داری؟ حالا چوی خورم بعد داستانی خونم سید خواه آدرینا داستان بخونم سید چوی بخری بعد داستان بخونم متای مقدار سرد رو متای مقدار سرد رو دایی نه راست شردم این مخاشه کار خوبی شد خیلی عادی بگو آقا پراتور میاد چی میشه کلی همه دردومه نه احتمال زیاد سرما خورده شاخ هرشومون بیابونه خوب این سردگن که بو کدیه هم درده احتمالا سرما خورده بالا زایی با کدیه حالا
زیاد نگرانش نبود. صبح ساعت چند بری؟ نه اونده پسرامون خوشای براتون اون ساعت چند نوازیست. خطیه یا حالا اگه نومه خو میام اگه دم خوشم خدا بهتر. خوش ایگو همون شو و چوبو زنگ میزنه ایگو. ما آرا دمپوی ناری. حالا ایزوف دمپوی هم در رای میسونیم سی آرا. حالا ایستی تامنه حالا اونشا با این صحبت کن. زنگ بزن به کرامو. خوی زنگ زن حالا یه ساعته خوی زنگ زنه اگه رفتی تیشون نرفتی تیشون چه کردن چه نکرد. بگو زهرای گو زنگ وچیل ده. خب زنگ اجده تا ده صبح حتما بیای. من خیلی ترسنام چیلنی. ترسنام یا آب شرور بیاره یا مثلا یا پلیس بیاره یا هر چیز. حالا پلیس هم بیاره پلیس نهایت استی کنه اگه به زمینش برای ندار. دلون نیخواه اتفاق بیفته. حالا خدا چاره نیست. صحبت کو اول صبحی صحبت که تا رفتیم سنوگرافی نجرفتیم اومه دبریم باش تحقیقای زونیره داری که منی تری بشینی؟ نه من اصلا رباط و مینیکس همه چین پاره هن. من فوتبال بازی کردم پاره اینا؟ گاری بینه مدگار خیلی پاتویه چی باندو؟ نه اصلا باید برم عمل کنم با عمل جرای انجام تو پاره رو بگیر من فوتبال پاره رو بگیر حالا سنی ترم بشینم پسراموت هم میشنفه خیلی پیجیر کالی مانی که مچ میکنی مولا خود خم اوضاع مالیم خوب نیست که بخوام کمیتو کنم سی سن زمین و سی حالا لباسی وسیله اما خب مثلا یه روز بیکار مثلا کرامون کار داشته بود چیزی تران های بیام سرتون بزنه بالاخره یه خوراکی یه چی بیارم سی تو کارال به دستم بریا دست در نگالا انشالله چه اما تام بتری دنبال خیر هم بیان خیلی هم دنبال خیر گشتن سی تو ولی خب فعلا کسی پیان نکردم که بهتره کمکتون کنه الهی بینم گاری درست نیتری با ربره چی خیلی ناراحته درست دست در نکنه نه نشستن خیلی اذیتی بود چون 2-3 بار رفتم امارای اصفهان هر 2-3 بار رفتم تا 2 تا دکتر متفاوت هم رفت هر ستاشون گن هم رباطلت پارن هم مینیکسلت تنها راشن اینه که عمل کنی من خب نیتونم عمل کنم حقیقت هزینه عمل نار مثلا میخوای بعد عمل حداقل 6 ماه 7 ماه من تو بیفتی کار سنگین انجام نهی من خب اوتنو دخلم با خرجم نیخونه نیتونم زندگیم اداره کنم انشالله چه هم خدا کمش همه بندیت کنه نه حالا یامو یا تو چه شرایطت بده دست در نکنه هرچه هر نیازی داره خداوند خوش یه طوری یش برسونه انشالله تنفالت بهتر گم بین اذیتی تا یتی بیارم منوز پاد بشینی سرش نه نیخوام سرپای بیسم اون بینم درست نیتری باسی سپا نیتری گاری باسی خب آهای حرکت کنم ثابت بخوام بیسم هم نیتونم باید حرکت کنم بسیار اذیتی بود ده چاره نیست ده خیلی بشین هر آدمی بود یه دردی هم داره هیچ که بی درد نیست نه انشالله چه خدا شفاعت بده ما هم دست در نکنه انشالله تا هم طورید نیست و یه رسونوگرافی همین حرفینه که خونزم یه سرما خوردگی جزئیه با قرص دارو برطرفی بود انشالله دست در نکنه ما هم آقای اپراتوری دست تا خانم هستن که پیجیری ما الا همه بیننده که پیجیر خانم هستن ولی دستشون در نکنه واقعا خدا خیرشون به خدا انشالله هر چی خان بهشون به خانم جون و خانم آنیتا در پسرامون در مورد تو با صحبت که و تا خانم بعضی وقتا البته خوشون هم بنده خدا رو بسشون خوب نی ولی که بعضی وقتا یا سی لباسی سی مثلا هزینه خورده خوراکی چی کمکی کنن مثلا این وسیله سی زهرا بس واقعا دست در نکنه انشالله هر دایستان همیشه سالم و سلامت بونه و خدا خیر فراوان بهش عطا کنه ما همه بیننده تشکری کنیم انشالله ویدیو ما هم تا آخر ببینین انشالله تمام بیننده‌ای که دست در نکنه نه زیاد گرسنه‌ام نی آدنا سیبل داداشت همش خشته آدنا ما سیب نمیخوری سیب بخور خوشمزه اتفاقا سیب
که داخل آتیش بود خیلی خوشمزه. سیب داخل آتیش خیلی خوشمزه. گاهی چگونه هرچی جردون نیستش. خب دنی ها قاشش کنی. حالا نخوتی خیلی بخوری. سیب رو دنی خیلی؟ نه من نهار خوردم. نه خب فقط بس شون توصیه وعده غذایی دادن. نه یه چه میشه خون درار. سیب رو بیلون سیب بسیار مقوی تره سیب بسیار بس شو بود. واقعا خربزه الان خیلی خوبه سیبزه. سری ویتامین گلی داره که سیبزه هم خیلی عالیه. هم شیرینه. نه زیاد داره. ما نمیشه. یه نفر ها یاب خون. والا. سلام سلام. سلامت بود ممنون. چه خبر؟ سلامتی. سلامتی. مرسی سه دوباره. برم اون سر تو بزن. دست دار نکن. اون بچه ها چطور؟ ممنون بچه هم بد نیستن. من میری باتونه. نه. ماما محوسه سیبه. میری کن داری نه. کتش ها. آقا من آدیمه سپرته که بیش خود میری من با مزار بس شدی میری من بزار بس شدی. من نگفتی صاحب زمینی خواب یا بوتونه در. اما به خاطر من گفتم صاحب زمین بیام باهاش صحبت کنم. که صاحب زمین یه درخواستی کنم یا کمایش بگم واش بگم مولد بده یا چی بدونیم دیگه جوش جور کنیم دیگه اینو به خاطر. اومدم که منم اومد یا نه صاحب زمین. حالا صاحب زمین اون رو یه روز آخری به چه فرصت مدا اون رو هم آقای پراتور نامه کر آموش اومه خب هم شناخت شما از صاحب زمین ده نامه نه؟ نه صاحب زمین نامه داشتی یعنی برای شام مخنی همون رو من یکی اتاقیال تا بالاخره تا صبح تا به صاحب زمین یا باش صحبت کنیم حرف بزنیم بشینیم صحبت کنیم دست در نکنیم مزایی که میری بخاطر جای داد تو سیکل و تو خون کمک کنیم میسازیمش ده بخواست گویی هم چه ده منفذر رو منصرف رو را نه اصلا مکاره اصلا مزایی که میری بونیام زندگی میکنم حالا آنشان خیلی یه شونه نیتری زندگی کنی؟ نه میری اوره نه میری ره خرچه ره اونی جوله هرچه چیدی یا آقا پراتر نیش ناسد نه اونو چه میری تو بلالی سما وردی خدا اگه اون شده خرچه ره نه نیا حالا آقای مرادی کیه اصلا مطالعه نمیشه آقای مرادی هم شوهر مادر شوهر می شوهر میری ها خب حالا ایستو بیا تا برای منشا خونه ما خب برای هونشون بخواسته جای امشو جای نوری خبره کوره توره نه من خیلی ازیتم تاشیال منی اینجال یعنی به خاطر میری نیره؟ به خاطر میری خب میری نور نخوا نه نیرا آقای اپراتور تا نگارم مورو نیابینی میری درو چرده برات بیزار چمی چرده برسم یا حالا خدا بنده خدا این همه رن زحمت کشی اومد تا رو به خاطرش اگر بینی دانشگاه نگاه کنی نه دست در میرن قرچر نه دست در الان امی چندین تموم شد امی یه سال 2 سال آواره امی همون شسترش تا صبح انشالله و چیلیای کار زمین انجام میدیم میرن یه جای ساچنی بود تا حالا بخین کل براست حالا آنشانو بیا برای برو این بچه منی این یل بردا برای مورد تا صبح هم خوبا بزن صبح یا که من صاحب زمینی اومد بالاخره باش صحبتی کنیم حرفی زنیم دست در هر جا دست دادن کلبه بسی کلبه کمک توک دیگه حالا هر موقع دیگه ای زمین تمجور رو بخواست کلبه یا بسازی من ساخت و ساز کمیتی کنم حالا تا اون موقعش یه فچی درموشی کنم فعلا چه نه ما یا قای سمپور صاحب زمین اومد داد تو ساز کلبه بسازیم این کلبه سازی هم خون کمک کنم این سازمش کمکی سازمش رو با ما فعلا یا قای سمپوری قولمو داره چی ما سمپور هم بیا سمپور هم بیا وسیله و چی خطو بسونی لیترها یا مقداری کمک کنم ولی نه نمیخوام بیا چون میری بیا اذیت میکنه تو چی بیا میری اذیت میکنه ما اصلا میری دیرم بیاونی ما بیا آدم فش بیا فکر کنم دنبال آقای مرادی اومده نمیشه تایرو خب نه گم تا الان که اومم نمیشه همین الان های مرادی اومدن دنبال شما ما چه میگیم بیا بوتش تا صبح که بیا صاحب زمین اومد باید صحبت کنیم حرف بزنیم باید صحبت کنیم بریم حرف سادش چنه پیلی خواه
ما چی همین خواهی پوستی بله میخوایم. نه دست در ما او بسه اون تا چی بخوام؟ چی میخورم حالا برو داخل سوی اماده آی مرادی یه چوی یه میوه یه چی بخور حالا باشه اما حرف آخر ها چوی اماده هست همین تازه درستی اتفاقه آراد سگ دوست داری؟ ها؟ دوست داری یه سگ داشته بوی؟ حالا اگه ترسم یه سگ خوبی پیدا کنم سید ها؟ کوچیک؟ باشه یه طول سگ خارجی نری جورم سید نه خم یه طول سگ خارجی نری جورم سید آقای مرادی اصلا میری خیلی ما نکن آدرینا میری خیلی زن بدیه میری تا میتریز بگو نه هیچی به دام شما هی گفتی ازراسی خیلی کار بدیه من گم ایا تری بیا کمه چون کو دای زمینی بسونه خود پیلا کمه چت کنو ده منصرف و بیان رفت اگه در از ازدواج با تو منصرف او بیام میخوام کمکت کنم کمکت کنم ایا پیاز زمین در کلبه کمکت کنم کلبه ندرست باشه الا تازه چه بترو ایا پیلو مام دستم کداش کد من خشن راست کنیم پیلی دمت ولی خب با مو بسوزی ولی خب آدرس نه با میری بفهمه چون میری ایا بفهمه اذیت میکنه میری اصلا الا نه نمیتونم اصلا من میرم حالا تعقیب تکن تا او روز نه تعقیب نه خیلی حالا رفته دیگه الان نوره آقا اپراتور تو میری نمیشناسم میری از زن چرا میری نشناسم دو سه بار قبلا دیم اذیتی که نه ایگو یعنی مثلا یه بینی یه جایی کمین شدی یا اینی مثلا خیلی اینه سخته ویسه نمیش نرد ماما نه ما تا با مد اوبه برزان سیده نه ده دستم ادا ایست ما شو نیری آسم تا چی ریشی گم بچه نگاه تا برای من شو همه دومه من یک سوار خدا اگه به خاطر میرین یا حالا امشون همین رو سری کنه اگه عدد صاحب زمین ما بیسه سرا خب نخره یه فکری باحال خوشی کنه یا گوشه ای همی بیابون صادر زنی خوست اگه نه صاحب زمین نومه دست صبح خوش به ایری ره چون ده مولد ناره واش که 2 روز بیشتر مولد نوری صاحب زمین من قرارش نبیام رو بیا اون روز بیا الا شاید حالا شاید دم غروب بیام معلوم هم نی شاید امروز جمعه رفته بود جای تفرید نرسه بیا امروز تعطیله شاید رفته بود جای تفرید چون قیافش خیلی بشنای بی معلوم یه مافیا یه چی حسو آم سخجیریه شده نامه تا اسم ما فعلا میدونیم تا صبح من خواهم بابرن دکتر من اکلی هم مشکلش سنه بچه لبرده تا برای ممال یکی تیاز تو هم خوش برای دوی وقت من بگه چی من هیچ وقت ای کار نکنم نه پشه و به اینو من هیچ وقت دایی به هیچ که نه به شما ترا اعتماد کنم نه به میری ما برزیلو فاد نره به هیچ که نمیتونم اعتماد کنم غیر به این دو تا آقای پرافور انچه ده به هیچ که اعتماد نه دست در میری خم میرم های امپراتور ما ده بشیدم بگم چه نه دست در نکنه امپراتور میری هم میرم خدا تو می وش گفته یعنی بنده خدا میگه به خاطر میری وقت راست میگه وقت بینی میری یه ساعت برگردی نه ولی خواهشی که نامه میری بگه دم مزاحمت ایجاد نکنه یک ایمان اذیت نکنه میری یه زنی سختی خواستم حواسش روی سلامت خیلی خوش اومد سن مردم آم بری آم خوبیه ایگون پر الان مثلا آدرینا بخوان دستشویی کنن یا خود چی کنین؟ خدا فعلا همین من کوی مجبوریم مثلا دستشویشه مثلا خیلی درد سر خیلی مکافات داره اذیتی بوم بچه اذیت نیبوم من اذیتی بوم من خواب هم خودم میگم اذیتی بو همین نه اذیتی ما دستشویی بداشتنی خیلی راحت تر بین خدا این ما
الان مشکل اصلی همین زمینه. این مشکل حل حالا انشالله که زمین درستی بود، زمین پیدایی بود، صاحب زمین هم باتون راه یا زمین هم میسونین، ولی ده باید دستشویی، حموم، آشپزخونه همه هر طرز کاری انجام بی. خدای ما خیلی نیازمون الان تا با چه کشکلو دارم یعنی ثانیه و ثانیه آراد آدی نفسه جانی که نونی اقای پراتوش چقدر اذیتی بچیره او یاره دونم بله. ما با هی لباس بشورم خیلی وقتا خشی بره شونشون. ده چاره نیست. سام بچه‌له ای بره ایستی چه فیلم برداری تموم چه. با بچه‌له با خشی بره هونشون همون. دوشن خیلی پیره هم میتره مثلا کار انجام چیگی مریضه. مادرش پیره بنده خدا. آیدم بریز مال بریز. ایگم یه آقای ایگم یه آقای مرادی جریانش چنه؟ دارا آقای مرادی. آقای مرادی هم میگه حرف از ازدواج و خواستگاری و آقای مرادی هم یا بام ازدواج که چیخیست یا مردم سنیه خیلی با تو اختلاف سنی داری. یا الان نزدیک 70 سال شد قیافشون 60-70 سال شد بود. 70 سال چیه؟ خوصه مثلا به چه عنوانی که تو باشه روسته کنی؟ خب واسه هم خونگاه زیاد خوب نیست ده. نه واسه خوب نیست. یا اوضاع مالیش هم خوبی حالا ما بگیم به خاطر مال ثروت چی گو؟ ما شوتا چیو؟ ده هیچ چیز مادر شوهرم زینشه. میری یعنی؟ نه دست رازیش چی بچه اومده برای خواستگاری ما. خدا دونه چه نقشه داره. آقای مرادی یا میری؟ حسن هر دو تاشون من نونم نه اینگاه آدم خوبی به نظر من نونم الان. چهرهش مظلومه. شاید اما بار اوله که دیمش اینطوری بود. چهرهش مظلومه که هم اوایل خیلی خوش میری من اذیتی چرده. حالا ای آخر که ما چون چه بچه لبسونه چه زیاد این یعنی چه بگم خوبه. دم چاره نه مظلوم باش درست رفتار کنم. نه خدا بنخوره بعد بزرگتره احترامش هم واجبه. چه دونه سوسته باش دم مظلوم بزرگتر سنش خیلی ریستفیده. نه خدا فکر کنم حالا خوش فهمی که اشتباه کرده در مورد خواستگاری چون مگه منصرف و بیام فقط خان کمکت کنم. لیکن اون دا خوش متوجه به بی که خیلی با اختلاف سنی داره. چیپ آزیتی بنظرم برای چیپ آزیت بیا. کورنه چیفش تا خون دارم. خوش نه نونم برسونه نیست نونم کسی چرشه. شام میشن نبود. آراد بیارش. بابا دنبال چی گردی الان؟ شام برسونه بزنم برسونه نی اصلا نیستش نه. خوب مدلشون شونه. سبزی میلشون شونه چه نهادیش. بفرستم. میلداشون پسر بالاتشون. آراد عجب ملل قشنگی داری. دیون پسرامون هایی که خان باره من آرایشگاه دوباره. حالا تمام صبح نیبریمش. تاب داشت. آدم تمام میلتشونه کنه. یا صدا ماشین یا؟ یا آدم میکنه صاحب زمینه. من ماشین داره. یه پیکانی داشت نگاره. تو بریست. یه لحظه اجازه بده تمام کنم. این صاحب زمینی داره. بینندگان از من باید برم ببینم صاحب زمین اومده یا نه چون اگه اومده باشه خیلی اوضاع خراب میشه.